داستان مست و محتسب. شعری از پروین اعتصامی. محتسب مستی بره دید و گریبانش گرفت. مست گفت ای دوست این پیراهن است افسار نیست. گفت مستی زان سبب افتان و خیزان می روی. گفت جرمی راه رفتن نیست ره هموار نیست. گفت می باید تو را تا خانه قاضی برم. گفت رو صبحای قاضی نیمه شب بیدار نیست. گفت نزدیک است والی را سرای آنجا شویم. گفت والی از کجا در خانه خمار نیست. گفت تا داروغه را گوییم در مسجد بخواب. گفت مسجد خوابگاه مردمی بدکار نیست. گفت دیناری بدی پنهان و خود را وارهان. گفت کاری شر کاری درهم و دینار نیست. گفت از بحر غرامت جامه‌ات بیرون کنم. گفت پوسیده است جز نقشی ز پود و تار نیست. گفت آگه نیستی کز سر در افتادت کلاه. گفت در سر عقل باید بی کلاهی عار نیست. گفت می بسیار خوردی زان چنین بی خود شدی. گفت ای بیهوده گو حرفی کم و بسیار نیست. گفت باید حد زند هوشیار مردم مست را. گفت هوشیاری بیار اینجا کسی هوشیار نیست. گفت هوشیاری بیار اینجا کسی هوشیار نیست.